سلام تماشابینان گرامی، خلاصه خبرهای مهم دوم فوریه تاجیکستان را از پایگاه خبری بامداد برایتان پیشکش میکنیم. شروع میکنیم از یک نگاه کوتاه به سرخط خبر مهم روز در این برنامه. نام غارتگران مغازه پتیورچکا معلوم شد. بازداشت شامل مستقیم زاده بعد 2 دفعه فرارش از دست مقامات تاجیکستان. ادوکات علاوچویف نسبت به وی یگان شکنجه، زوراوری و تحقیر نشده است. مهاجر تاجیک کارمندان پلیس مرا به جنگل برده پول طلب کردند. پلیس اکاترینبورگ این را رد میکند. دادمان را بکی بگوییم مراجعت امانتگزاران تاجپرومبانک به 3 رهبر اول تاجیکستان. در 20 روز آخر در تاجیکستان 266 نفر گرفتار کرونا ویروس شدند. و جشن مبارک استاد. شورای شورتیار ورزش تاجیک نرزالله لطیپوف به سن مبارک 70 رسید. و اکنون تفصیلات خبرها. تلگرام کانال شد اسم 4 نفر دستگیر شده با اتهام حمله خونین به مغازه پتیورچکا در حدود نویه ایستر ولایت مسکو را نشر کرد. بنا به اطلاع این کانال این 4 نفر همه زادگان تاجیکستان بوده رسما در یگان جا کار نمی‌کردند. ظفر خدایقلوف 29 ساله از سال 2017 در روسیه قرار داشته به ثبت نام زندگی میکرد. حبیب الله محمدیف 21 ساله موقتا در ولایت مسکو ثبت نام داشت. 43,000 روبل از پولهای غارت شده را از حجره وی پیدا کردند. نظیرقل باباقلوف 19 ساله او با محمدیف در یک حجره ثبت نام داشت. اکبرعلی برهانوف 24 ساله از سال 2020 در روسیه قرار داشته در شهر مسکو ثبت نام داشته است. خبرگزاری تاس خبر داد که دادگاه هنوز ماه مارس سال 2021 حبیب الله محمدیف را در فعالیت کاری غیر قانونی گناهکار شناخته حکم اخراج او از روسیه را برآورده بوده است، ولی او با کدام راه توانسته است در روسیه بماند. به اطلاع منبع دیگر تاس دست کم 1 نفر از این 4 نفر دستگیر شده قبلا حدود 1 سال در شبکه مغازه های پتیورچکا کار کرده بوده است. حمله به مغازه ساعت قریب 12 شب 8 بانوم فوریه وقتی روی داد که مغازه باید بسته میشد و مدیر مغازه ناتالیا پاشکووا شوهر او سرگئی پاشکوف که برای بردن زنش اومده بود و کسیر لیودمیلا ویاتکینا کارها را به ثبات رسانیده منتظر شوهر ویاتکینا بودند تا مغازه را قلف کرده خانه به خانه بروند. غارتگران 4 نفر بودند ولی تنها 2 نفر آنها به مغازه در اومده، یکی دیگری در پشت فرمان ماشین منتظر شریکانش ایستاده است و یکی دیگر را در پهلوی مغازه قرول ماندند که اگر مبادا آدمان یا پلیس به سوی مغازه بیایند درون بوده ها را خبردار کند. 2 غارتگر نقابپوش مسلح با بیته های بیسبول در قفای مغازه را تق تق کردند. ویاتکینا با این خیال که شوهرش آمده است به گلزوک نگاه نکرده در را گشوده است. غارتگران وارد مغازه شده هر 3 نفر در داخل بوده را لت و کوب کردند. در نتیجه ویاتکینا بر اثر جراحت برداشته‌اش در جای حادثه جان داد. مدیر مغازه و شوهرش جراحت‌های جسمانی برداشتند. غارتگران سپس سیف مغازه را کشودند ولی همگی 71,000 روبل را پیدا کردند. آنها پولها را در جیب خود مانده از جای حادثه فرار کردند. در حال فرار در کوچه آنها به شوهر ویاتکینا که به سر زنش آمده بود روبرو شده او را هم کوفتند و چرخهای ماشینش را هم شکاف کردند تا که آنها را پیگیری کردن نتواند. غارتگران بعد این همه به خوابگاهشان در دهه چسنکووا که از مغازه غارت شده یگان 50 کیلومتر دورتر بود رفته آرامانه میخواستند بخوابند، ولی کارمندان پلیس باعث گرم این جنایت را کشوده الکی ساعت بعد غارتگران را از جاگهشان در آن خوابگاه دستگیر کردند. عبدالله دولتوف رهبر اتحاد تاجیکستانی های روسیه در صحبت با گازت روح این 4 نفر بازداشت شده را داغ ننگین برای ملت نامید و گفت داغدار کردن آبروی مردم جنایت آنها را باز هم منفورتر و ملعونتر نشان میدهد. من برای چنین آدمان جزای از همه سخت را طلب دارم. برای ما دردآور آن است که آنها مردم ما را بی آبرو میکنند. از همه بعدش آن است که آنها را باز مسلمان خواهند گفت. در چنین آدمان ذره مسلمانی نیست. حیات انسان در اسلام از همه ارزشمند است. ثروت‌های مادی در برابر حیات قدری ندارند، ولی اینها برای نفس بد خود دست به جان یک انسان زدند و از این رو سزاوار شدیدترین جزایند، گفته است دولتوف. خبرگزاری روسی اینترفاکس با تکیه به مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی روسیه
از بازداشت یک نفر متهم به افراطگرایی که قبلا توانسته است 2 دفعه از دست مقامات تاجیکستان فرار کند خبر داد. در نتیجه چاره‌بینی‌های فوری جستجویی در خیابان نووی یاسینووا نفری دستگیر شد که برای صادر کردن جنایت‌ها در قلمرو تاجیکستان و روسیه در جستجو قرار داشت. در حال حاضر مسئله استرداد او در دست بررسی است. گفتند به ژورنالیستان در وزارت کارهای داخلی روسیه بنا به اطلاع این نهاد این نفر در تاجیکستان به پنهان کردن عقیده‌های افراطی و ترغیب دیگران به فعالیت‌های افراطی ایبدار می‌شد. ماه ینور سال 2020 هنگام بازداشتش با کارمندان کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان فعالانه مقاومت نشان داده یک افسر امنیت را سخت مجروح کرده است و توانسته است فرار کند. به دنبال ریاست کارهای داخلی ولایت ختلان او را بر اساس ماده‌های 237 238 و 307 کودکس جنایتی تاجیکستان تحت جستجو قرار داده است. بار دوم خبر می‌دهد اینترفاکس این مرد ماه مارت سال 2021 به کنسولگری تاجیکستان در مسکو برای گرفتن شناسنامه نو به جای حجت‌های گم کرده‌اش مراجعت کرده است. کارمندان کنسولگری نام او را در روی خط افراد تحت جستجو دیده کوشش می‌کنند که در حدود سفارت دستگیرش کنند، ولی و یک کارمند سفارت را به سرش ضربه زده این دفعه هم فرار کرده است. در رابطه با این قضیه به ضد او مقامات روسیه بر اساس قسم دوم ماده 215 کودکس جنایتی روسیه با اتهام قصداً رسانیدن آسیب سبک به سلامتی پرونده گشودند. وزارت کارهای داخلی روسیه اسم مرد دستگیر شده را نشر نکرده است، ولی به احتمال غالب او مستقیم زاده شمیل سید مرادوویچ سال تولدش 1993 زاده دهه روزیان جماعت سیبستان نویه دنغره ولایت ختلان است. شمیل مستقیم زاده 29 مارت سال 2021 ساعت 11 در حدود سفارت تاجیکستان با کارمندان سفارت زنوزنی کرده بود. شمیل مستقیم زاده اون وقت به مردم در نزد سفارت جمع آمده گفت که گویا کارمندان کنسولگری از وی طلب کردند که ریشش را بتراشد و او از قهریکی‌اش را زده است، ولی کارمندان سفارت گفتند که مستقیم زاده با اتهام افراطگرایی در جستجو قرار داشت و به بالای این باکورد به یک پاسبان سفارت حمله کرده است. پاسبان توانسته است که از دم تیغ خود را رها کند، ولی جراحات سبک برداشته است. آن روز شمیل مستقیم زاده را کارمندان پلیس مسکو دستگیر کرده به شعبه پلیس نویه پرسنیا بردند، ولی بعد چندی آزادش کردند. به گفته خویشاوندانش خانواده مستقیم زاده در دوشنبه در یک شرایط سخت در منزل اجاره به سر میبرند و شمیل و پدرش سید مراد غیاسوف سال 2020 برای بهتر کردن شرایط زندگیشان به روسیه به مردکاری رفته بودند. نام شمیل مستقیم زاده از آن پیش هم همگی یک دفعه به نوار خبرهای کریمینالی افتاده بود. میلیسیای شهر دوشنبه ماه نوامبر سال 2019 عکس‌های چند جوان در جریان عملیات کرد در پایتخت با سلاح سرد دستگیر شده را نشر کرد. در بینشان این زاده نویه دنغره هم بود. کارمندان میلیسی از وی یک کرد کلان گرفته بودند. آن عکس اتفاقا یگانه عکس شمیل مستقیم زاده است که در دست قرار دارد. زینالدین خیردینوف که خود را ادوکات امرالدین علووچویف یکی از لیدرهای غیر رسمی ولایت مختار کوهستان بدخشان معرفی کرد، در یک ویدیو 1 دقیقگی سر و صداها درباره شکنجه دادن او را در بازداشت رد کرد. این ویدیو روز 2 فوریه توسط صحیفه‌های مربوط به فابریکه جواب گروه ترول‌های تحت نظارت مقامات امنیتی تاجیکستان نشر شد. قبلا علیم شیرزمانوف زاده بدخشان و یکی از رهبران اپوزیسیون تاجیک گفت علووچویف را در دوشنبه در بازداشت به حد عذاب و شکنجه دادند که او 2 روز از جای خیستن نمیتوانست. اما زینالدین خیردینوف گفت من ادوکات خیردین زینالدین حمایتگر علووچویف امرالدین میباشم. یک روز پیش با وی واخورده بودم، از وضع سلامتیش پرسان شدم، صحت سلامت میباشد. یگان شکایت یا عرض نسبت کارمندان مقامات حفظ حقوق عایدی نسبتش تطبیق نمودن شکنجه ندارد. همان روز با خلاصه طبی گذرانده شده که وی دکتران گذرانده او را شناس کردن و با یک بار پرسیدن نسبت یگان شکنجه زورآوری از جانب مقامات تحقیق و تفتیشات بشه که استفاده شده. عرض نمود که نسبتش یگان شکنجه زورآوری و تحقیق عملی کرده نشده است. او اظهار نمود که در نزدیکی به وی امکش و چند نزدیکشان تبار نزدیکش واخوری نموده و از وضع سلامتیش خبردار هستند.
هر یک شخصی که نزدیک است خشتوار نزدیکش میتواند که در اساس قانون آمده با اجازت مقامات تفتیشات پیشکی با وی واخورده از وضع سلامتیش با خبر شود. تصدیق این سخنان خیرالدینوف توسط منابع دیگر تا حال میسر نشده است. معلوم نیست که خیرالدینوف را خانواده علوچویف همچون ادوکات کرو کردند و یا از جانب مقامات تعیین شده است. قبلا امک علوچویف نیز سر و صداها درباره شکنجه شدن او را رد کرده بود. این در حالی است که اخیراً چند سازمان حامی حقوق به قضیه امرالدین علوچویف توجه کردند، از جمله ائتلاف جامعه شهروندی به ضد شکنجه و بی‌جزایی در تاجیکستان و مشارکت بین المللی برای حقوق انسان در یک اظهارات مشترک که 7 فوریه نشر شد از سرنوشت علوچویف اظهار نگرانی کرده گفتند که علوچویف 44 ساله بعد مجبوراً از روسیه آورده شدنش در تاجیکستان میتواند به تعدید واقعی شکنجه، بدرفتاری و دیگر حالتهای پایمال کردن حقوق انسان دچار شود. سازمان دیدبان حقوق انسان نیز روز 7 فوریه در یک اظهارات عدایده از مقامات دوشنبه خواست تا پرونده علوچویف را عادلانه تفتیش کنند. دیدبان حقوق انسان بازداشت علوچویف را به تشکیل اعتراض زادگان بدخشان در نزد سفارت تاجیکستان در شهر مسکو ربط داده از مقامات تاجیکستان خواست که مکان بود و باش او را اعلان و دسترسی آزادانه او به وکیل دفاع را تأمین کنند. امرالدین علوچویف روز 11 ژانویه در ولایت بلگراد روسیه دستگیر شد و بنا به خبرها الکی روز بعد به تاجیکستان فرستاده شد. مقامات تاجیکستان تنها روز 2 فوریه استرداد او را تصدیق کردند. امرالدین علوچویف 21 دکبر سال 1977 در نویه روشقلعه ولایت مختار کوهستان بدخشان به دنیا آمده 2 فرزند دارد. امرالدین علوچویف را یکی از تشکیل کنندگان میتینگ شام 25 نوامبر در نزد سفارت تاجیکستان در شهر مسکو میشمارند. او از جمله آنهایی بود که آن شام با سفیر تاجیکستان در روسیه دولتشاه گل محمدزاده ملاقات کردند و طلبهای اعتراضگران را به وی رساندند. علیشیر میرزانبات رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان و دلیر جمعه وزیر انرژتیک تاجیکستان روز 10 ژانویه در یک جلسه در خوروغ علوچویف را سرکرده گروه‌های جنایی نام برده به آن ایبدار کردند که زادگان این ولایت را در روسیه به ضد حکومت میشوراند. حامی شناخته حقوق مهاجران ولنتینا چوپیک که برای این فعالیت‌هایش اخیراً از روسیه اخراج کرده شد به نویا گازیتا خبر داد که شام 8 فوریه کارمندان پلیس در یکاترینبورگ شهروند تاجیکستان خیرالدین اودینایف را در نزد خانه‌اش دستگیر کرده به جنگل بردند و از وی پول طلب کردند. اودینایف شام 8 فوریه با چوپیک در تماس شده خبر داد است که او را در نزد خانه‌اش کارمندان پلیس منع کرده کی بودن و در اینجا چه کار کردنش را پرسیدند و خواستند که حجت‌هایش را نشان بدهد. اودینایف میگوید تنها گناهش این بود که از آنها نیز حجت پرسید. کارمندان پلیس از این به خشم آمده دستان اودینایف را توپ داده به ماشینشان بارش کردند و مهاجر تاجیک را به شعبه پلیس نویه ورخ استیتسکی بردنی شدند. چوپیک میگوید من به آنجا با شکایت مراجعت کردم، بعد نمیدانم چی شد، ولی گمان میرود که کارمندان پلیس از این خبر یافته به گفته اودینایف او را به یک جنگل بردند و ترسانده طلب کردند که باید به آنها پول بدهد. اودینایف جواب داد است که آدم پولدار نیست و هم نمیداند که چرا باید به آنها پول بدهد. بعد این کارمندان پلیس اودینایف را دوباره به ماشین بار کرده به شعبه رقم 8 بردند. اودینایف توانست به چوپیک خبر دهد که در شعبه پلیس به وی امر دادند که به زانو زده برای شکایتش از حامیان حقوق عذر بپرسد. اودینایف اجرای این امر تحقیرآمیز را رد کرده است و آنها تهدیدش کردند که او را تا 15 شبانه روز به حبس میشنانند. به گفته چوپیک اودینایف ساعت 10 صبح 9 فوریه به وقت یکاترینبورگ توانست با همسرش در تماس شده خبر دهد که پایافزال و کرته او را کشیده گرفته در روی فرش سرد بتونی نگاهش داشتند و حتی اجازت به حجتخانه رفتن ندادند. اودینایف گفته است که او را به مقاومت به طلبات قانونی کارمندان پلیس ایبدار میکنند. اودینایف را روز 9 فوریه به دادگاه بردند ولی مرافعت دایر نشده است و او را باز هم به همان شعبه رقم 8 آوردند. اودینایف را برای مقاومت به نماینده دولت میتوانند از حق اقامت در روسیه محروم و به تاجیکستان اخراج کنند. همسر، فرزندان، برادر و پدر اودینایف الکی شهروندی روسیه را به دست آوردند. خود او روز 15 فوریه برای سپردن حجت‌هایش برای دریافت شهروندی روسیه وقت گرفته بود.
و اما در شعبه رقم 8 پلیس یکاترینبورگ به نویا گازتا گفتند که این شهروند برای قانون شکنی مأموری دستگیر شده است. خدمات مطبوعات پلیس یکاترینبورگ نیز خبر به جنگل بردن خیرالدین اودینایف و از این شهروند تاجیکستان پول طمع کردن کارمندان پلیس را رد می کند. این شهروند را کارمندان پلیس روز 8 فوریه در حدود باغ جمعیتی در نویه ورخ استیت که پیدا کردند. او طلب کارمندان وزارت کارهای داخله برای نشان دادن حجت‌هایش را رد کرده رفتار نامتناسب نشان داد، مقاومت نشان داده و به این دلیل مجبوراً به شعبه پلیس آن منطقه آورده شد. پلیس یکاترینبورگ گفت نسبت به خیرالدین اودینایف بر اساس ماده 19 قسم 3 کودکس حقوق ویرانکنی مأموری روسیه با اتهام مقاومت به کارمندان پلیس پرونده مأموری گشودند و اودینایف بر اساس این بند قانون جریمه به مبلغ از 2000 تا 4000 روبل یا حبس مأموری به مدت تا 15 شبانه روز یا کارهای مجبوری به مدت 80 تا 120 ساعت تهدید میکند. از بس که اودینایف شهروند خارجی است او را میتوانند همچون از حقوق اقامت در روسیه محروم و به تاجیکستان اخراج کنند. تماشابینان عزیز، یادآور میشویم خلاصه مهمترین اخبار تاجیکستان را از پایگاه خبری بامداد تماشا دارید. برنامه را ادامه میدهیم. وزارت تندرستی تاجیکستان شام 9 فوریه خبر داد که در یک شبانه روز آخر در کشور باز 6 حالت گرفتارشوی شهروندان به کرونا ویروس ثبت شده. در این مدت 6 نفر از این بیماری شفا یافتند. به این ترتیب شماره آنهایی که در تاجیکستان در شرایط خانه یا بیمارستان از کرونا ویروس تبابت میگیرند تا شام 8 فوریه به تغییر همان 24 نفر باقی ماند. در اول ماه شماره گرفتاران کرونا ویروس تا 80 نفر شده بود. وزارت تندرستی از 21 ینور به این طرف الکی 266 مورد گرفتاری به کرونا ویروس را در تاجیکستان تصدیق کرده است. بر اساس آمار رسمی وزارت تندرستی از آغاز پاندمی تا شام 9 فوریه در تاجیکستان 17361 نفر به کرونا ویروس نو کووید 19 گرفتار شده. از این شمار تا سانحه ذکر گردیده 17213 نفر یا 99.1% از جمع بیماران شفا یافتند، ولی 124 ساکن تاجیکستان از این بیماری متاسفانه جان باختند. منتقدان بر اینند که شماره واقعی گرفتار شدگان و قربانیان کرونا ویروس در تاجیکستان خیلی بیشتر از آمار رسمی وزارت تندرستی است، ولی هم ساکنان و هم طبیبان اعتراف میکنند که دامنه پنجشنبه کرونا ویروس در کشور در مقایسه با تابستان سال گذشته که 10 نفر قربان این ویروس شدند کمتر است و خوشبختانه خبر و مرگ و میر از این بیماری در این اواخر قریب به گوش نمیرسد. در عرفه سالگرد پنجم برهم دادن تاجپرومبانک یک گروه امانتگزاران فریب خورده این بانک مفلس شده به پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان، رئیس مجلس ملی رستم امامعلی و رئیس دستگاه پرزیدنت آزاده رحمان خواستند تا به داد آنها برسند و پولهای در تاجپرومبانک درمانده آنها را برگردانند. صالح صمدوه یکی از این امانتگزاران میگوید با گذشت 5 سال از برهم دادن تاجپرومبانک و تعیین چندین مدیر موقت برای حل مسائل مربوط به پسندازهای مردم در این بانک آنها را تا حال همچون جبر دیده اعتراف نکردند و پسندازهایشان را پس ندادند. آخر ما باور کردیم به همین دولت دموکراتی، به جناب عالی، هیچ ما امید نداشتیم که ما را در این حالت میمانند. شما ببینید که همه ما از سن 70 گذشتگیم. ما در این مملکت شخصا من 40 سال کار کردم، دیگران هم در این مملکت خدمت کردن، کار کردن. ما همین 200 تنگه را جمع کردیم به همین روز پیری، به همین روز و درماندگی که در همین روز پیری، در همین روز درماندگی استفاده بکنیم. ما با او خاطر جمع کردگی نبودیم که در بانک ماندیم، امید کده ماندیم، امانت ماندیم که این روز ما را تماما به یک تنگه مانند. این که از روی انصاف، از روی وجدان، از روی قانون با یگان چیز نه به قانون راست می آید، نه به انصاف راست می آید، نه به آدمگری راست می آید. آخر ما چیکار کنیم دیگر؟ هیچ علاج نداریم، تماما علاج نیست دیگر، هیچ علاج نیست تماما. من در همین 5 سال از دوادم انسولت گرفتم، یک دست پای من 6 ماه کار نکرد، 6 ماه من بالای جاگه بودم.
دوای نیافتم که با پول که من دوا که پول نبود دوا بخرم که تبابت کنم با یک روزای حال با یک روزای خین با یک مشکلات تبابت یک دوا و این طرف کردم که روی پا خستم. ما با او خاطر همین دوستم پول جمع کرده تمام خانه و در از بابا و بی از پدر مادر ماماندگی را فروخته با این خاطر نمانده بودیم که این روز در می حالت وزمین ما را گرفتار کنم. آخر ما دادمونه با کجا بگیم با کی بگیم. آخر تماما مانده شدیم همه کسل شد بعضی خودشون آویختن بعضی از کسلی های وزمین از بی پولی از بی دواگی از بی توابتی گذشتن از همین دنیا. بعضی ها تماما معیوب شدن مثل ما و مثل دیگر آواریم. آخر چیکار کنیم؟ بچه من اینوالید دیوم گروپه 1000 مراتبه میلیون مراتبه مراجعت کرده است که من اینوالیدم 4 فرزند نابالغ دارم در گیمناز میخوانن پول خواندن دادن نمیتونم خواندن نمیتونم چیکار کنم. آخر ما حیران یگان مثلا نسبت همین کار ما هیچ کس دقت نمیده هیچ کس. چیکار کنیم؟ بسیار از شما بازم خواهش میکنم که کمک کنیم برای ما. میگویند این امانتگزاران اکثر سالخورده در مراجعت نامه‌شان به امامعلی رحمان، رستم امامعلی و آزاده رحمان بانک ملی تاجیکستان ماه فوریه سال 2017 ارائه کمک‌های دولت برای نجات تاجپرام بانک و فانام بانک را بیهوده دانسته هر دو بانک بحران زده را برهم داد. در هر دو بانک از همان وقت مدیر مخصوص عمل میکند. فانام بانک سال پیش خبر داد که حساب و کتابش را با اکثریت میزاجان خود انجام داده است، ولی ده تن از آنهایی که در تاجپرام بانک پول گذاشتند شکایت دارند که با گذشت اینک 5 سال از زمان برهم دادن این بانک نتوانستند پولهای خود را پس بگیرند. کمیته ولایت‌های فوق‌العاده تاجیکستان با توجه ساکنان و مهمانان کشور می‌رساند که بنا به معلومات اگنتی هواشناسی بر اثر گرم شدن دمای هوا در روزهای آخر و باز باریدن برف تا 11 فوریه سال 2022 در سلسله کوه‌های ایسار، ترکستان و زرافشان و در بعضی ناحیه‌های غربی ولایت مختار کوهستان بدخشان خطر لغزش ترمه و ریزش سنگ باقی میماند. در راه‌های ماشینگرد دوشنبه خوجند، دوشنبه رشت لخش، رشت سنگوار کولاب درواز، ونج روشان خاروغ اشکاشم، خاروغ مرغوب یخبندی توده شدن برف در نظر است و احتمال لغزش ترمه و ریزش سنگ نیز. کمیته ولایت‌های فوق‌العاده از شهروندان و مهمانان کشور خواهش می‌کند که در این گونه روزها از رویای بی ضرورت خودداری نمایند. رفتن به کوه و دامنکوها برای جمع‌آوری ایزام، شکارگاه و چارواچرانی نیز بی خطر نیست. خانه‌ها را گرم نگاه دارید، از اسباب‌های برقی درست استفاده کنید و نگذارید که آنها سبب سوختار شوند. بچه‌ها را نظارت کنید. به نظارتی کودکان خطرهای در پی دارد. رانندگان قبل از سفر به راه‌های کوهی اولتر از همه باید معلومات لازمه درباره خط سفر خود را به دست آورند. اگر برف و باران و خطر ترمه در این معلومات نامه ها پیش بینی شود، پس اصلا خودداری از سفر به منفعت است. ماشین ها را پیش از سفر سنجید. چرخهای تابستانه را به زمستانه عوض کنید. به خاطر تامین امنیت خود و همسفرانتان هرگز سرعت حرکت را بالا نبرید. آهسته روید و دور روید. فراموش نکنید که شما را همیشه فرزندان و پیوندانتان انتظارند. رعایت فاصله بین ماشین ها یکی از تدبیرهای تامین امنیت شما و روندگان این راه است. آن را حتما رعایت نمایید. اداره روسلخوزنadzor ولایت‌های سراتوف و سمار روسیه روز 2 فوریه خبر داد که از 1 ینور سال 2022 کارمندانش در فرودگاه‌های کروموچ شهر سمارا از 695 مورد کوشش به قلمرو ولایت سمارا وارد کردن محصولات ممنوع پیشگیری کردند. از جانب متخصصان اداره از بغاج دستی مسافران از جمهوری تاجیکستان و ازبکستان بیش از 1 تن و 800 کیلو محصولات تحت کرانتین مصادره کرده شد. همه این محصولات مصادره شده در حجم 1 از 8 تن تحت نظارت متخصصان روسلخوزنadzor طبق قانونگذاری روسیه نابود کرده شد. گفته می شود در اطلاع این اداره قبلا اداره روسلخوزنadzor ولایت‌های سراتوف و سمارا با جنبست ماه اول سال 2022 خبر داد که کارمندانش در فرودگاه گاگارین شهر سراتوف از اول سال جاری بیش از 1800 بغاج مسافران را تفتیش کرده در 65 مورد از تلاش به قلمرو ولایت سراتوف وارد کردن محصولات ممنوع پیشگیری کردند.
در بغوج دستی مسافران از جمهوری تاجیکستان بیش از 110 کیلو محصولات تحت کرانتین مصادره کرده شد. همه این محصولات مصادره شده در حجم 110 کیلو تحت نظارت متخصصان روسلخوزنتزور طبق قانونگذاری روسیه نابود کرده شد. گفته میشد در اطلاعیه روسلخوزنتزور ولایت‌های سمر و سراتوف این نهاد میگوید زمینه حقوقی مصادره چنین محصولات از مسافران تاجیک قرار روسلخوزنتزور از 16 اپریل سال 2012 است که به مسافران به قلمرو روسیه وارد کردن میوه و سبزیجات از تاجیکستان و ازبکستان و آذربایجان را منع میکند. از 5 مارس سال 2019 به مسافران از ازبکستان اجازه دادند که با خود تا 5 کیلو میوه و سبزیجات یا خشک میوه بیارند، ولی به مسافران از تاجیکستان اینک قریب 10 سال باز به روسیه بردن میوه و سبزیجات منع کرده شده است. استاد نرزالله لطیپوف شورتیارترین شورای ورزشی تاجیک که او را نیکلای ازیاروف تاجیک هم نام میبرند روز 2 فوریه به سن 70 رسید. او با شرح بازی‌های فوتبال سال 1969 وقتی که همگی 17 سال داشت آغاز کرد و اینک در طول بیش از نیم عصر استاد نرزالله لطیپوف شورای ورزشی از همه محبوب و کارشناسی از همه بیشتر اعتراف شده پیرومان تمام مسائل مربوط به دیروز و امروز فردای ورزش تاجیک دانسته می شود. استاد نرزالله لطیپوف را حتی قاموس زنده یعنی انسیکلوپدیای زنده ورزش تاجیک می نامند و انگشتی حیرت می‌گذارند که او چگونه اینقدر معلومات را با تمام جزئیات درباره نوع‌های کاملا مختلف ورزش، چه درباره تاریخ این نمودهای ورزش و چه درباره وضع امروزشان میتواند در سر خود گنجاند. استاد نرزالله لطیپوف حتی در بوستانسرایش در لوچوب آثارخانه تاریخ ورزش تاجیک را تأسیس داده است. این باز یک دلیل دیگر اخلاص و محبت و جانفدایی او برای ورزش تاجیک است. پدر و مادر استاد نرزالله لطیپوف اسمت بابیف و حامیه لطیپووا از فیضاب بودند و از نخستین آموزگاران در آن ناحیه به شمار می روند. از بس که آن سالها اداره های زک در همه جا نبود، پدر و مادر او با نیکوی مسلمانی ازدواج کردند و به این سبب استاد نسب مادرش را گرفته لطیپوف شده است. خود استاد لطیپوف در دوشنبه به دنیا آمده به وی رسیده است. او سال 1968 مکتب رقم 34 را در پایتخت با مدال نقره ختم کرده عزم داشت که به دانشکده دولتی صنعت تئاتر به نام لوچینسکی شهر مسکو داخل شده مثل عطا محمد جانوف و محمود جان وایدوف هنرپیشه تئاتر و سینما شود، ولی در برخی حجت‌های لطیپوف و در برخی حجت‌های دیگر بولان روسی لطیپوف نوشته شدن نسبش مانع سپردن حجت‌های استاد به دانشکده مسکو شد و او مجبور شد که از بر آرزوی کودکیش گذشته حجت‌هایش را به شعبه ژورنالیستیک دانشگاه دولتی تاجیکستان سپرد. ژورنالیستیک نیز برای استاد نرزالله لطیپوف پیشه کیا از خود شده بود. او هنوز در سالهای مکتبی در رادیو تاجیکستان برنامه صبح پیانیر را میچرخانید و در تلویزیون تاجیکستان نیز مجری برنامه گلخم بود. سال 1969 رادیو تاجیکستان آزمون شورای ورزشی اعلان کرد و استاد نرزالله لطیپوف نیز خواست بخت خود را سنجد. نتیجه این شد که رهبر وقت کمیته رادیو و تلویزیون تاجیکستان امین جان شکویی ماز او را انتخاب کرد و این نه فقط نخستین جای کار رسمی او در سوی ژورنالیستیک شد، بلکه روی زندگی استاد نرزالله لطیپوف شد و او را عمر به ژورنالیستیک ورزشی پیوند داد. بار اول استاد لطیپوف 2 ایون سال 1969 برای شرح بازی بین دسته‌های پامیر و انرژتیکا به پخش مستقیم برآمد. در آن بازی تقدیر روخت به لیگ یکم فوتبال SSSR حل میشد. بازی را انرژتیکا برید که بعد چند تبدیل نام کرد و با نام پامیر اسم خود را با خطهای زرین در تاریخ فوتبال و عموما ورزش تاجیک به صورت ابدی حقوقی کرد. برابر پامیر نام استاد نرزالله لطیپوف و باریس کوم که هر دو در طول بیش از 20 سال شرح بازی‌های پامیر را انجام میدادند نیز در تاریخ ورزش تاجیک با خطهای زرین ثبت شده است. در سالهای 70 و اول سالهای 80 تلویزیون‌ها هنوز خیلی کم بود و مردم از جریان بازی‌های پامیر اساساً از رادیو و از صدای باریس کوم و استاد نرزالله لطیپوف خبر می‌یافتند. باریس کوم در اول سالهای 90 به امریکا کوچید، ولی استاد نرزالله لطیپوف در وطن ماند و تا حال صادقانه برای ورزش تاجیک خدمت می‌کند. تقریباً 20 سال اخیر او شورای ورزشی رادیوی آزادی و رئیس انجمن ژورنالیستان ورزشی تاجیکستان است و بیش از نیم عصر باز استاد نرزالله لطیپوف بر حق
داننده از همه بهترین تمام مسائل ورزشی تاجک یعنی ابر استاد ژورنالیستیک ورزشی تاجیکستان به شمار می رود. جشن مبارک استاد. مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان روز 10 فوریه از آشکار شدن باز دو حالت قلابی خبر داد. از جمله به شعبه وزارت کارهای داخلی یک در نویه شومنصور با عریضه مرد 66 ساله ساکن پایتخت مراجعت نموده است که 2 مارس سال 2016 مرد 38 ساله ساکن شهر دوشنبه که قبلا هم بر اساس ماده 247 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان برای قلابی سود شده است با روی فریب به باوریش در آمده از او $21,000 آمریکایی گرفته تا حال مبلغش را برنگردانیده است. اینچنین از جانب کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر وحدت ضمن گذراندن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجوی مردان 46 و 58 ساله ساکنان شهر مذکور با گمان قلابی دستگیر شدند. وزارت کارهای داخلی گفت نامبردگان سال 2012 با روی فریب به باوری مرد 66 ساله ساکن همین شهر در آمده از او $20,000 آمریکایی گرفته او را فریب دادند. نسبت نامبردگان از طرف ریاست تفتیشاتی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان بر اساس ماده 247 قسم 4 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده تفتیشات ادامه دارد. تماشابینان عزیز و گرامی، این بود مرور به خلاصه چند خبر مهم امروز تاجیکستان. خبر و گزارش های بیشتر از تاجیکستان و درباره تاجیکستان و اطراف آن را در سامانه پایگاه خبری بامداد در این نشانه پیگیری نمایید: www.bomdad.com. خوش باشید.